سلام دوستان عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم از هر جایی که هستین جور و خوب و صحت و سلامت باشین و از شما تشکر میکنم از اینکه ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از احمد ولی عزیز می باشه که این ویدیو به فرمایش یکی از دوست ما آماده میشه. دوستان عزیز، در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر حمایتتان از این کانال. کامنت های زیبای شما بسیار انرژی بخش هستن. لطفاً لایک و سابسکرایب فراموش نکنین. دوستان عزیز، کسانی که میخواین با ما درس‌های آنلاین داشته باشین، شما میتونین که از طریق کامنت ها به زیر ویدیوها و یا از طریق واتساپ با ما تماس شوین و میتونیم که ساعت‌های درسی رو منیج کنیم و با ما درس‌های آنلاین داشته باشین. و از کسانی که با ما فعلا درس‌های آنلاین دارن یک جهان سپاسگزاری میکنم به خاطر حمایتشان از این کانال و به خاطر از اینکه اونا تصمیم گرفتن که خودشان رشد بدن. این باعث افتخار ما است. دوستان عزیز، میریم و شروع میکنیم. شنیدم که عزم سفر کرده ای تو، تمنای شهر دیگر کرده ای تو. شعرش نمیفهم دوستان عزیز که از کی است. ما کمپوزیشنش هم نمیفهم کی آماده کرده. شما اگه میفهمیدین دوستان عزیز لطفاً ما را همچنان در جریان بانیم. این آهنگ زیبا یک غزل لایت است که خدا کنه که من آهنگ خراب نکنم. البته به اجازه خود استاد احمد ولی عزیز میریم و اینا به توان خود ما کار میکنیم. دوستان عزیز، این آهنگ زیبا در نیچرال ماینر سکیل جور شد. دوستان عزیز، یعنی اگر ما با موسیقی کلاسیک هندی ببینیم در تات آساوری جور شده، یعنی که گه دوانی ما فلات و یا کومل می باشه. میریم ما ایره دوستای عزیز از سی می خوانیم. خب اگر من از سی بخوانم اسکیل ما چی شکل داره؟ ساری شنیدم که عزم-e شنیدم که عزم-e سفر کرده ای تو، تمنای شهر دیگر کرده ای تو. شنیدم که آهنگ از اینمی سی ماینور کورد شروع میشه و آهنگ از سه شروع میشه. دوستان عزیز، شنیدم که عزم-e سفر کرده ای تو، تمنای شهر دیگر کرده ای تو. شنیدم که عزم-e. آهنگ دوباره سر سی ماینور کورد استارت میشه. دوستای عزیز، دوستای عزیز، همونطور که دیدیم که همچنان در این آهنگ شد ده استفاده شد یک لحظه. اینی قسمت که میفتیم تمنای شهر دیگر کرده ای تو. در این قسمت شما دیدین که شد ده استفاده شد. خب احمد ولی عزیز امی خود آهنگ به حساب ملودیش هم استفاده کرده. باز تا این قسمت گفته که شنیدم که عزم-e، یعنی تر شنیدم که عزم-e. باز بعد از اوش امو چیز را که باید میخوان ملودی نواخته. این قسم یعنی خب انتره آهنگ از اینمی سی ماینور کورد است ولی از پس شروع میشه. انتره چو بیگانه رفتیم هر یک براه، نه لبخند و بلب نه نیمه نگاه. همراه یک انگشت. خب سی ماینور کورد از پس شروع میشه. چو بیگانه رفت
نیم نگاه. باز دوباره قسمت دیگهش پس تکرار میشه آستایی. به هجر تو روزم، به هجر تو روزم، چو شام سیاه، چو آهنگ شهر دیگر کرده ای تو. شنیدم که عزم، که آهنگ دوباره سر سیمان رکورد استارت بشه. دوستای عزیز ای بود آهنگ. امیدوار هستم که کاستی های ویدیو شما به بزرگواری خودتان ببخشین. دوستای عزیز ریتمی که در این آهنگ استفاده شده 4/4 تایم سیگنیچر است. میری مایره در گده سولو با تمپوی 10 تمرین میکنیم. دوستان عزیز من همچنان برنامه درسای آنلاین دارم. اگر میخواین با ما درسای آنلاین داشته باشین شما میتونین که از طریق زینمی واتساپ با ما به تماس شوین. میریم و ویدیو رو ادامه میدیم. شنیدم که عزم، شنیدم که عزم، سفر کرده ای تو، تمنای شهر دیگر کرده ای تو. شنیدم که عزم، چو بیگانه رفته، چو بیگانه رفته، هر یک بکوی نه لبخند و لب، نه نیم نگاه. به هجر تو روزم، به هجر تو روزم، چو شام سیاه، چو